سلام، خوش اومدید به این ویدیو. همونجوری که میبینید یکی از دوستان یه کامنت گذاشته و گفته درباره دارک وب بیشتر توضیح بده، چون من یه ویدیوی قبلا گذاشته بودم و درباره دارک وب بود و حالا مثلا گفته چه چیزایی توش سرچ کنیم و چه موضوعاتی تو دارک وب هست. اگه یه سرچ ساده بکنیم میتونیم اونا رو پیدا کنیم، ولی من 10 تا از موضوعات خیلی دارک ترش و خیلی عجیب ترش رو براتون میارم که میخوایم با هم دیگه بررسی کنیم و ببینیم که چی جوریه. ولی پیشنهادی که من میدم اصلا استفاده نکنید و اصلا وارد دارک وب نشین. اگرم میخواین وارد دارک وب بشید حتما وی پی تون وصل باشه و از مرورگر تور استفاده کنید و یک وی پی داشته باشید که وی پی رایگان نباشید که آی پی اصلیتون لو نره. خب، اولی موضوع درباره اتاق قرمز یا همون رد رومه که این اتاق شایعاتی که هست میگن که پخش زنده میذارن و مثلا شکنجه و قتل های واقعی توش انجام میدن، ولی این به نظر منم کاملا خیالیه و این سایت عملا وجود نداره. همونجوری که میبینید خود چت جی پی تی هم گفته که این سایت وجود نداره، ولی هنوز شایعاتی دربارش هست که به نظر من این شایعات فقط برای اینه که یه عده گول بزنن و یه همچین سایت هایی بیاد بالا و پولشویی کنه و بتونه یه سری کلاهبرداری ها رو انجام بده. بعدیش یه بازی ویدیوییه به نام شیطان ناراحت که به نظر من این بازی هم زیاد بازی جالبی نیست و فقط ترسناک، صدای ترسناک و صحنه‌های غیرقانونی توش داره که اینو میتونید دانلودش کنید از دارک وب. حالا من اصلا پیشو نرفتم بگیرم که اصلا چی جوری است و اینا، ولی شما مثلا میتونید دانلود کنید اگه دوست دارید، یک بارم که شده تستش کنید. موضوع اصلی ما میرسه به دارک نت مارکتس که بازارهای سیاه دارک وب که این بازارها واقعا وجود داره. سایت هایی برای خرید فروش مواد مخدر غیرقانونی، سلاح و اطلاعات شخصی که سرقت شده یا حتی کارت های بانکی هست که من حتی یک چند وقت پیش که سرچ کرده بودم تونستم این کارت های بانکی رو پیدا کنم که متعلق به یک ایالتی تو آمریکا بود و اونا کاملا اون کارت ها رو میفروختن به نام افراد دیگه و اون کارت ها دزدیده شده بود از افراد واقعی و شما میتونستین با اون کارت ها پول جابجا کنید و کلاهبرداری رو انجام بدید. که البته این بازارها و این مارکت های سیاه مدام داره توسط FBI و پلیس بین الملل شناسایی میشه و بسته میشه و مجرماشون گرفته میشه. البته کار خیلی خیلی آسونی نیست، ولی در کل میتونن از پسشون بر بیان و این کار رو انجام بدن. یکی بعدی کریپی پاستایی که اصلا من نمیدونم چیه. این یه سایت محتوای ترسناک و وحشتناک به سبک داستان داره که این داستان ها در مورد موجودات فراتبیعی و قتل ها و تجربیات و کابوس های افسانه‌ایه که اینم کابوس ها که شاید وجود نداشته باشه، مثلا کسی که میاد یک داستانی رو مینویسه و اون داستان ها همه ترسناک و موجودات فراتبیعیه. The Cannibal Coffee این سایت به عنوان یکی از ترسناکترین سایت های دارک وب شناخته میشه که ادعا میکنه اعضای آن از افراد داوطلب برای خوردن گوشت انسان استفاده میکنن که حالا من اینو نمیدونم کاملا واقعیه یا نه، ولی اینم کلا یک سایت و یک محیط کاملا مجرمانه، کاملا ضد بشریه که بازم اگر شما وارد این سایت ها بشین حتی کاری نکنید، فقط یه پولی رو پرداخت کنید و آی پی تون لو بره، شما میتونید دستگیر بشید و مجازات. موضوع بعدی و موضوع ششم درباره سایت های مخصوص هکرهایی که این واقعا به نظر من میشه گفت کاربردیه، ولی نه برای افراد عادی که بتونن کارهای غیرقانونی کنن. برعکس اون برای پلیس ها و برای افرادی که واقعا نیاز دارن به یه هکرهای خیلی خیلی با سابقه و خفنی میتونید توی دارک وب پیدا کنید که با پرداخت یک سری پول ها و یک سری توکن ها میتونید اونا رو برای خودتون استخدام کنید یک چند ماهی و ازشون استفاده کنید که بیشتر هم با بیت کوین و اتریوم اینا میان اون هک براتون انجام میدن و اون حملات سایبری و سرقت دادا رو براتون انجام میدن که شما باید حتما با ارز دیجیتال برشون پول بفرستید که شناسایی نشید. خب موضوع هفتم که اصلا موضوع جالبی نیست، کودک آزاریه که واقعا نمیدونم چی بگم دربارش. بعضی از آدمای مریض هستن که این کارا هم انجام میدن ولی من اصلا درکشون نمیکنم. و موضوع بعدی هم پورن تیوبه که کلا درباره پورنوگرافی و پورن‌های غیرقانونی مثلا زیر 18 سال و کودک آزاری دوباره میشه گفت هست که اینم کاملا ضد اخلاقیه و اصلا معنی نداره. موضوع بعدی د واچرز
که فرض کنید شما یک سری عکس‌های شخصی از افراد مختلف دارید و این عکس‌ها رو میتونید توی دارک وب بذارید و بفروشید و افرادی که دوست دارن میتونن اون با سرچ کردن اسم اون طرف، حالا نمیشه گفت هر فردی اونجا بزنید میاره اسمشون، نه، یه افراد مثلا سرشناستری که یک عکسای ازشون لو رفته رو میتونید راحت تو دارک وب پیدا کنید و بخرید، عکسای کاملا شخصی و غیر قانونی. و موضوع بعدی هم سایت هایی هستن که آزمایش های انسانی غیرقانونی انجام میدن، مثلا یه کارهای روی قلبش یا روی یک قسمتی از بدن، یه عضوی از بدن انجام میدن، عملی انجام میدن، یه آزمایش انجام میدن که کاملا غیرقانونی، کاملا صحنه‌های خشن و ترسناکی داره که اینم خیلی خیلی شایعه دربارش هست که یه همچین سایت هایی هم وجود دارن که شما میتونید بهش دسترسی داشته باشید. البته دسترسی به دارک وب و اینجور سایت های غیر قانونی به آسونی نیست و یا باید آشنایی داشته باشین و یا باید خیلی خیلی پیگیر و حوصله داشته باشین که حتما با یک نفری شما آشنا بشین توی این زمینه و اون شما راهنمایی کنه که قبلا تجربه داشته باشه. ولی در کل سعی کنید که اصلا وارد دارک وب برای این موضوعات نشین. شما میتونید خیلی خیلی موضوعاتی که مثل این مقالات یا مثلا چیزهایی که توی اینترنت عمومی وجود نداره رو برای خودتون پیدا کنید و ازش استفاده مفید کنید به جای اینکه دنبال اینجور اطلاعاتی باشین. حالا من یه ویدیو دیگه هم حتما درست میکنم که استفاده صحیح از دارک وب و چه موضوعاتی رو توش مثلا میتونیم پیدا کنیم، چجوری مثلا مقالات یا عکس و فیلم های آموزشی و خفنی که پولی مثلا یا مثلا کلا پاک شده از روی فضای اینترنت بهشون بتونیم دسترسی داشته باشیم و ازشون استفاده کنیم در جهت مثبت. البته امیدوارم از این ویدیو هم خوشتون اومده باشه. من علی سیکیورم و شما رو به خدا بسپارم.